خونه حضرت زهراست. آها، خونه حضرت زهرا؟ آره. یه کاری کن داداشی منم خداوندا با اله اینان اهل بیت منم، گوشت ایشان گوشت من و خونشان خون است. هر آنچه ایشان را اذیت نماید و هر آنچه ایشان را غمگین دوستم با دوستانشان و دشمنم با دشمنانشان. آنها از من و من از آنهایم. پس درود و برکت و رحمت وسیع خود را بر من و ایشان قرار ده و هر گونه بدی و زشتی را از من و ایشان دور بمان. ای ملائکه و ای اهل آسمان، بدانید و آگاه باشید که هیچ کدام از آسمان ها و زمین، ماه و خورشید، کهکشان ها، دریاها و کشتی هایی که در آنها سیر می کنند را نیافریدند مگر در راه دوستی و محبت به این 5 تن که در زیر کساءند. ای خالق توانا، این 5 تن چه کسانی هستند؟ ایشان اهل بیت پیامبر و معدن رسالتند. ایشان فاطمه پدر فاطمه، همسر فاطمه و فرزندان فاطمه هستند. ای شکوه بی همتا، آیا اجازه می دهی به زمین بروم تا من نیز با ایشان در زیر کسا قرار گرفته و 6مین نفر باشم؟ آری، برو ای امین وحی.